سلام دوستان، جلسات 13 و 14 دوره رو با هم دیگه شروع میکنیم. همونطور که مشاهده کردید تمرکز دوره در 12 جلسه اول بیشتر بر روی ترید، بر روی کارکشن های ABC و کارکشن های ABCDE بود. جناب آقای رابرت ماینر اعتقاد دارن که اصولا شما اگر به ترید بر روی کارکشن ها و همین دو پترن از کارکشن ها مسلط بشید، در واقع میتونید با برخورداری از دانش تکنیکالی که در حوزه الیوت به دست میارید سودهای خوبی از بازار بگیرید و حتی نیازی نیست که الزاما با در واقع سیکل های 5 موجه و در انتهای موج 5 شما وارد بازار بشید. اما با این حال چون این دوره یک دوره کامل هست و ما قصد داریم تمام در واقع پترن هایی که به سبک ماینر شما اجازه ورود به بازار رو دارید معرفی کنیم، در دو جلسه انتهای دوره صحبت میکنیم در ارتباط با سیکل های 5 موجه و امواج 1 2 3 4 5 و ترید در انتهای این امواج، که این نکته رو خدمت دوستان از همین قسمت عرض میکنم که اگر شما حتی این دو جلسه رو در واقع فرا نگیرید و مطالعه نکنید، عملا اون هدفی که شما از ترید برای کارکشن ها دارید تا جلسه 12 به اتمام رسیده و در جلسه 13 و 14 که جلسات نهایی این دوره هست بیشتر مباحث تکمیلی در ارتباط با این سبک از ترید بر روی سیکل های 5 موجه هست که عمدتاً مختص تریدر هایی هست که تجربهشون در بازار بیشتر از 2 یا 3 سال هست. اما با این حال شما میتونید در واقع دانشتون رو در این حوزه افزایش بدید، چون به شما کمک میکنه که بتونید کلاسرها رو دقیق‌تر شناسایی کنید و نقاط ورودتون رو راحت‌تر شناسایی کنید. از این مباحث مقدماتی که بگذرم، کلا آقای ماینر در 3 نقطه از بازار در امواج الیوت وارد بازار میشه. انتهای ABC ها، یعنی انتهای موج C برای گرفتن موج ایمپالس بعدی، انتهای ABCDE ها یعنی انتهای موج E از این پترن ها برای گرفتن موج ایمپالس بعدی، و انتهای موج 5 برای گرفتن موج کارکشنی که پشت اون است، که در این جلسه میخوایم در ارتباط با همین موضوع صحبت کنیم. اما قبل از اینکه وارد بحث سیکل های 5 موجه بشم، خوبه یک مقدار بحث رو بازتر کنیم. همونطور که شما میدونید در کارکشن های ABC و در کارکشن های ABCDE موج آخر که موج C یا موج E هست، اگر یک تایم فریم پایین‌تر به این ور ریز موج های اون رو بشماریم، غالبا یک موج ترند هست، یک موج در واقع جنبشی و ایمپالس که ساختای 5 موجه داره. به همین دلیل ما اگر در واقع سناریوهای گوناگونی رو که برای موج 5 هست شناسایی کنیم، عملا میتونیم با رفتن به یک تایم فریم پایین‌تر نقطه ورودمون رو دقیق‌تر شناسایی کنیم و با گرفتن تریگر از یک تایم فریم پایین‌تر باعث بشید که عملا استاپ لاس کوچکتری داشته باشید. بنابراین یکی از کارهای بسیار مهمی که ما میتونیم بکنیم این هست که به طور عمومی اگر شما یک تریدر هستید که سوینگ تریدرید و تایم فریم مادر شما تایم فریم هفتگی است و تایم فریم تریدتون تایم فریم روزانه، شما برای گرفتن تریگر ورود یا نقطه ورود بازار میتونید به تایم فریم 4 ساعته مراجعه کنید و نقطه ورودتون رو از اونجا بگیرید و این خیلی به شما کمک میکنه که بتونید در واقع میزان استاپ لاس رو کوچیک کنید و به همون اندازه با توجه به مدیریت سرمایه‌ای که دارید حجم پوزیشنتون رو بالاتر ببرید. ضمن اینکه به هر حال روش شکست امواج فرعی که درش صحبت کردیم در تایم فریم های پایین‌تر معمولا اتفاق میفته و شما در این تایم فریم ها هست که به راحتی میتونید این شکست رو پیدا کنید. به صورت کلی همونطور که قبلا در ارتباط با تارگت های قیمتی موج 5 صحبت کردم، مهمترین تکنیکی که از بین تکنیک های فیبوناچی پیاده میکنیم برای اینکه بتونیم موج 5 رو شناسایی کنیم، تکنیک فیبوناچی اکستنشن هست که شما فیبوناچی اکستنشن 127 و 162% موج 4 رو پیاده میکنید و انتظار دارید که انتهای موج 5 در این محدوده به اتمام برسه. معمولا زمانی که شما اینجا هستید پدیده دایورجنس اتفاق میفته، یعنی شما در دیتی اسیلاتور یا در اندیکاتورهای مثل مکدی یا آوسام اسیلاتور شاهد این قضیه هستید که دایورجنس اتفاق میفته و این دایورجنس ها به شما کمک میکنه که مطمئن تر بشید از اینکه این موج 5 به اتمام رسیده. هرچند این نکته رو در نظر داشته باشید که اگر موج 5 قدرتمندی باشه، این امکان وجود داره که اصلا دایورجنسی رو شما مشاهده نکنید. به هر حال از این بحثا که بگذریم، عملا زمانی که شما موج C شما که آخرین موج کارکشن شما هست، اگر این رو در یک تایم فریم پایین‌تر شما بتونید ریز موج هاش رو که 5 موجه هست بشمارید، زمانی که روند برمیگرده و کف موج 4 یا سقف موج 4 یعنی ابتدای موج 5 رو میشکونه، عملا شما میتونید وارد پوزیشن بشید بر اساس روش بریک آوت یا روش شکست امواج در یک تایم فریم پایین‌تر که خب این رو قبلا در موردش صحبت کردیم.
در این تصویر شما همونطور که مشاهده میکنید در مثالی که در مقابل روبروی شماست، در یک سیکل 5 موجه که کاملا مشخص است که اگه شما دقت کنید یک و 2 رو میبینید و بعد یک موج 3 که موج 3 معمولا داره یک شیب بلندی هست، کندل های بلند رو معمولا در این موج میبینید، موج 4 و بعد هم موج 5 که موج 5 زمانی که ما در واقع فیبوناچی اکستنشن های 127 و 162% رو کشیدیم دامنش مشخص شده و ما انتظار داریم که روند قیمت به این محدوده و به این کلاستر واکنششون بده و نزول ما شروع بشه. اما چه زمانی میتونیم به صورت کامل در واقع نشانه مطمئنی داشته باشیم از اینکه نزول شروع شده؟ زمانی که انتهای موج 4 در نقطه 1.6167 شکسته بشه و به همین دلیل شکسته شدن این قیمت یک پیغام مهمی میتونه بر ما باشه مبنی بر اینکه ABC به اتمام رسیده. توجه کنید که این سیکل 5 موجه میتونه سیکل درونی در واقع موج C باشه که این مورد رو در واقع در تصویری که در ادامه میبینیم با هم دیگه کاملا مشخص هست. بعد از یک روند صعودی که از تاریخ 1 نوامبر در واقع شروع شده و شما میبینید با 16 تا کندل در واقع قیمت رشد پیدا کرده و به یک نقطه مناسبی رسیده، شاهد هستید که یک ABC شکل گرفته. خب این ABC در حال حاضر بسیار نزدیک شده به اون کلاستر ماکسیمومی که برای ABC هست. کلاستر ماکسیموم رو خاطرتون هست که بر مبنای نزدیکی نسبت پروژکشن 162% به یکی از نسبت‌های 50، 62 و 79% فیبوناچی ریتریسمنت تعیین میشد و در اینجا در تصویر برای شما کاملا مشخصه. اگر ما بیایم و ریز موج‌های درونی موج C رو هم تشخیص بدیم که 1، 2، 3 و 4 هست، میتونیم بر اساس فیبوناچی اکستنشن موج 4 در واقع این کلاستر رو دقیق‌تر کنیم و دو خط دیگه که نسبت‌های 127 و 162 هستند رو به چارت اضافه کنیم که شما در اینجا مشاهده می‌کنید که زمانی که این تکنیک پیاده شده این خطوط اضافه شده و کلاستر دقیق‌تری رو به ما ارائه داده. برای ورود به بازار بر اساس روش بریک اوت یا روش شکست سوینگ های سوینگ لو، زمانی که در واقع موج 4 ما شکسته بشه بر روی نقطه 1.6320 میتونیم وارد بازار بشیم و اقدام به گرفتن این پوزیشن لانگ یا پوزیشن خریدی کنیم که احتمال میدیم سقف مربوط به در واقع موج ایمپالس اولیه رو بتونه به راحتی بشکونه. بنابراین توجه داشته باشید که در واقع شناسایی ساختار درونی موج انتهایی از کارکشن که میشه موج C یا موج E بسیار بسیار اهمیت داره، چرا که شما با شناسایی این ساختار قادر خواهید بود که عملاً در واقع استفاده کنید برای اینکه بتونید مطمئن‌تر بشید از اینکه صعود در چه زمانی اتفاق افتاده و با پیاده کردن نسبت‌هایی که میتونه کلاستر شما رو دقیق‌تر کنه نقاط ورود مطمئن‌تری رو شناسایی کنید. این مطلب رو در مقدمه سیکل‌های 5 موجه خدمتتون عرض کردم که این ذهنیت رو داشته باشید که همونطور که در این در واقع فایل ویدیویی دیدید در این مثال اولی که زدیم، الزاماً وقتی ما صحبت میکنیم از سیکل های 5 موجه منظور این نیست که حتما دنبال ABC باشیم. شما در اینجا بعد از این سیکل 5 موجه که در موج C یا موج E از کارکشن ABC یا ABCDE اتفاق میفته در واقع دنبال گرفتن یک ایمپالس هستید. بنابراین خود موج انتهایی از کارکشن ها میتونه یک ساختار درونی 5 موجه داشته باشه و این میتونه به شما کمک کنه که کلاستر رو دقیق‌تر شناسایی کنید. اما یک نکته رو فراموش نکنید و اون نکته این که الزاما در موج C این ساختارها پدیدار نمیشه. شما ممکنه زمانی که در یک تایم فریم ترید میکنید و موج انتهایی کارکشن رو ملاحظه میکنید به تایم فریم پایین‌تر برید و نتونید با چشم این در واقع سیکل های 5 موجه رو شناسایی کنید. بنابراین حتما به دنبال سیکل های 5 موجه نباشید. اما اگر این سیکل های 5 موجه اتفاق بیفته بسیار بسیار به شما کمک میکنه که بتونید نقطه ورودتون رو کوچیک کنید و نقطه ورود دقیق‌تری داشته باشید و سودتون رو و دامنه سودی که کسب میکنید چند برابر افزایش بدید. بنابراین پیدا شدن سیکل های 5 موجه در موج C الزامی نیست، اما اگر این اتفاق بیفته به شما بسیار بسیار کمک میکنه که ترید هایی داشته باشید با نقطه ورود ضعیف‌تر و استاپ لاس کوچکتر و به تبع اون با لات سایز بزرگتر. امیدوارم که این بخش مورد توجهتون قرار گرفته باشه. در ادامه صحبت میکنیم در ارتباط با سیکل های 5 موجه که در واقع موج C یا E نیستن و هدف ما اینه که در ادامه اون یک موج کارکشن رو بگیریم. در واقع اینجا سیکل 5 موجه که در موج انتهایی یک کارکشن هست، هدف اینه که بعدش یک موج ایمپالس رو بگیریم، اما در اینجا صحبت میکنیم برای ترید در انتهای ترند های 5 موجه زمانی که این پترن های غیر کارکشنی هستند و منظور ما این سیکل های 5 موجه درونی موج C یا E نباشه. همراه ما باشید تا بیشتر در این ارتباط با هم دیگه صحبت کنیم.